سلام خدمت همراهان عزیز. میخوام براتون یه پلاگینی رو که حالا حاصل سالها مدل سازی تو زمینه رویت هست و تو این پلاگین هرچی که تجربه داشتیم رو سعی کردیم پیاده سازی کنیم برای اینکه کار سریعتر پیش بره و راحت تر باشه. بهتون معرفی کنم و با در واقع ابزارهاش آشنا بشیم. سعی میکنم تو هر قسمتی یک ابزار رو بگم که طولانی نشه و بریم ببینیم چطور کار میکنه. خب فرض کنید من یه پروژه‌ای دارم که حالا این پروژه که میخوام مثال بزنم یه برجی هست که خب طبقات میانیش با همدیگه تیپ هستن و از طبقه 12 به بعد هم یه تیپ دیگه، یعنی دو تیپ اینجا ما پلان داریم. ما فرض کنیم که فایل کدش رو داریم و میخوایم که تبدیلش کنیم به مدل رویت. خب این کار طبیعتا زمان بر خواهد بود، اینکه شما مخصوصا اگه در واقع مساحت پروژهتون زیاد باشه این کار زمان بر خواهد بود که شما بیاین دونه به دونه این دیوارها رو ترسیم کنین و تنظیمات دیگه. پلاگینی که ساختیم در واقع تک تک کارهایی که شما میخواستین زمان بذارین رو سعی کرده که کوتاه‌تر کنه. خب بریم انجام بدیم. ابتدا ما اینجا دو تا تراز پیش‌فرض داریم، تراز 0 در واقع 3/10 و 6/3. ترازهایی که ما اینجا داشتیم به چه صورته؟ ترازهایی که ما داریم 3/10 6/3 و از اینجا به بعد هر 4 متر در واقع یه طبقه اضافه میشه و میرسه تا در واقع تراز 78/3 همچنان هر 4 متره، ولی از اینجا به بعد دیگه نظم 4 مترش تغییر میکنه، مثلا اینجا 5 متره. خب ما تا همین در واقع تراز 19 رو بیایم برای نرم افزار تعریف کنیم. خب طبیعتا شما باید قبلا میومدین و دونه به دونه در واقع لولاتون رو ترسیم میکردین. حالا با پیکلاین و اینا یک مقداری سریعتر میشد، اما ما میخوایم این کار رو سریعتر هم انجام بدیم. پس میام اینجا از تبی که در واقع مربوط به پلاگین پارس بیم هست میام روی لول و میگم رول بیسد لولز، در واقع قانونمند. خب میگه که چند تا تراز میخوای اضافه کنی؟ من میگم 18 تا. میگه فاصله بین هر کدوم چقدره؟ من میگم هر 4 متره. میگه که اولین که داره شروع میکنه اسمش چی بذارم؟ میگم لول 2 بذار. تراز اولی خب 4 متر بعد از این میشه 10/3. 10/3 اپلای میزنم. یه پریویو بهتون نشون میده که چک کنین. بعضی وقتا شاید بعضی از لول‌ها رو بخواین که اسمش رو عوض کنین، پس اینجا هنوز قابلیت رو دارین که اسمش رو عوض کنین، یا میتونستم همین الان به جای 18 تا بگم 20 تا و اون در واقع چند تای آخر رو خودم بیام دستی ترازش رو عوض کنم. به هر حال شما این قابلیت رو دارین که اصلاحش هم بکنید و نهایتا کرییت. در واقع با یک کلیک شما همه این لول ها رو انجام دادین.